فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم با تقویت ارتباط خودمون با پروردگار متعال و شناخت بهتر و عمیق‌تر عبادت جامع و مانعی که در قالب ستایش و نیایش هست رو به درگاه او انجام بدیم. دامنه ستایش رب ذوالجلال بسیار وسیع هست و دامنه نیازهای ما و فقر ما به درگاه او به همین صورت بسیار وسیع است. آگاهی پیدا کردن در ارتباط با مقام و جایگاه رب ذوالجلال ما رو به یک میدان عبادی وارد میکنه که عبودیت و بندگی شایسته او رو به گردن بگیریم. شناخت حیثیت و نیازمندی های خود و خیشتن هم باعث میشه که بر اساس این شناخت ذاتی به درگاه او همیشه متوسل باشیم و رابطه خودمون رو با نیایش از درگاه او قطع نکنیم. در بستر زندگی، در مسیر حیات روزمره، انسان از موارد و مواقع و موقعیت‌های مختلف و متعددی میگذره که همه اینها از انسان میطلبه که با گونه‌ای رابطه خودش رو با رب ذوالجلال در دو قالب ستایش و نیایش برقرار نگه بداره. و گفتیم که بحث فقط نیازمندی های مادی نیست و گفتیم بحث فقط ستودن رب ذوالجلال در قالب الفاظی نامفهوم نیست. بحث در ارتباط با حقیقت نیازهای انسانی هست و حقیقت جایگاه الهی هست. حقیقت نیازهای انسانی رو دونستن و حقیقت جایگاه الهی رو در نظر گرفتن برامون شکلی از نیایش و ستایش یا عبادت رو ایجاد میکنه که شایسته و بایسته است. اگر حقیقت نیازها و فقر خودمون رو در نیابیم و اگر واقعیت و حقیقت جایگاه الهی رو بی توجه باشیم، از اون نکته هست که خط انحراف آغاز میشه. آیاتی که در این جلسه مد نظرمون هست که باز هم در راستای حقیقت شناخت پروردگار هست، ستایش و مدحی که شایسته او هست و نیاز و حقیقتی که انسان در درون خودش باید احساس بکنه هست. آیات 26 تا 28 سوره آل عمران هست. آیه 26 سوره آل عمران به ما میگه که بگو قل اللهم، بگو پروردگارا، مالک الملک، مالک این پادشاهی جهان در اختیار تو هست. مالک هستی تو هستی. فقط مالک نیستی، بلکه اختیارات تام در دست تو هست
و مدیریت دائم و گسترده و جزئیات این جهان هم در تحت فرمان روایی توست. تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک ممن تشاء. تو هستی که میدی، مالک الملک تو هستی، تو هستی که عطا میکنی، میدی، میبخشی به کسی که بخوای از این حاکمیت و از این سلطه. چه میخواد حاکمیت مادی باشه، چه میخواد معنوی باشه، چه میخواد امکانات مادی باشه، چه میخواد امکانات معنوی باشه، و از کسی هم که بخوای میگیری. صحت و سلامتی در ملک انسان هست. الله متعال از ما به ما داده و از ما میگیره. قدرت توان جسمی در اختیار ما هست، در ملک ما هست. الله متعال به ما داده و از ما میگیره. امکانات مالی که داریم، در اختیار داریم، الله متعال به ما داده و او از ما میگیره. تمام این بشر در هر سطحی که وجود داره، چه میخواد یک کارگر ساده باشه، چه میخواد حاکم یک کشور باشه، چه میخواد یک میلیاردر باشه، چه میخواد یک انسان فقیر و تهیدست باشه، همه اونها داشته های خودشون رو از یک رب ذوالجلال اخذ کردن و او هست که میگیره، میده و میگیره. تعز من تشاء و تذل من تشاء. عزت میبخشی اون کسی رو که بخوای، و به همین صورت به ذلت میکشونی، خار میکنی بازم کسی رو که بخوای. افرادی بالا میان عزت میگیرن، افرادی هم پایین میان خار میشن. تویی که منبع داشته های انسان در هر زمینه‌ای فقط تویی. هیچ احدی در زمین نیست، در جهان نیست که با تو در این باب مشارکت داشته باشه یا تو به اونها سپرده باشی و اونها باشن که به جای تو این نقش رو ایفا کنند. بیدک الخیر. خیر در دست تو هست. هیچ احدی جانشین و جایگزین تو نیست. نه فرزندی داری، نه همتایی داری، نه جانشینی داری. خودت یکتایی بی همتایی، مالک الملکی و دخل و تصرفت هم در این ملک دائم و ثابت هست. انک علی کل شیء قدیر. تو بر هر چیزی اقتدار تام داری، بر هر چیزی قادر هستی. قدرت تو قدرت تئوری نیست، عملا اقتدار داری، عملا هر چیزی در اختیار تو هست. تولج اللیل فی النهار فقط در ارتباط من و شما و انسان ها نیست. در این کهکشان ها، در این منظومه شمسی، شب رو در روز وارد میکنی، روز رو در شب وارد میکنی. تولج اللیل فی النهار، تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی. زنده رو تو از مرده ایجاد میکنی، یه بذر مرده ای هست، زندگی و حیات بهش میبخشی. انسانی هست، از یک اسپرم ناچیز بهش حیات دادی و زندگی دادی، درش روح دمیدی و تمام امکانات کرامت بشری رو بهش عطا کردی. و ترزق من تشاء بغیر حساب. و هر کسی رو هم بخوای به غیر حساب میدی. کسی نیست که از تو بپرسه. ببینید در این باب، در این حساب، در این ندای الهی به بشر که میگه تو اینو بگو، آموزشی از جانب پروردگار متعال. و اون آموزش این هست که هر چی ما داریم از او هست، فیصله حقیقی از او هست. در نتیجه باید با او صمیمی داشتیم، با او ارتباط داشته باشیم، با او به او امیدوار باشیم. لا یتخذ المؤمنون الکافرین اولیاء. اونایی که ناباور هستن، به این حقیقت ایمان ندارن، صلاحیت و شایستگی اینو ندارن که انسان با اونها دوستی و رفاقت رو ایجاد بکنه، رابطه صمیمی رو داشته باشه به عنوان
دوست، به عنوان سرپرست، به عنوان ولی، به عنوان فرد نزدیک و مقرب، به عنوان فردی که اسرار انسان رو بدونه شایسته نیست. ولی همه اینها رو در بر داره. در ولایت، در اصطلاح شرعی دوستی هست، محبت هست، سلطه و حاکمیت هست، ارتباط صمیمی هست، حکومت هست، همه اینها وجود داره، نصرت و همکاری هست، همه این معانی در ضمن ولایت هست. در نتیجه باید انسان وقتی که منبع همه اون چی که داریم الله متعال هست، در نتیجه با سرپرست خودمون رو او بگیریم، دوستی و محبت رو برای او ابراز کنیم، ولایت رو به او بسپاریم و توقع ما فقط از درگاه او باشه، از غیر از مؤمنین هیچگاه تقاضا و توقعی اصلا نداشته باشیم. و من یفعل ذلک فلیس من الله فی شیء. اون کسی که این ارتباط رو ایجاد کرد، یعنی رابطه غیر شرعی رو، دوستی و محبت و صمیمیت غیر شرعی رو در بحث ولایت با غیر مؤمنین، اون بدونه که این عمل کردش هیچ گونه ارتباطی با الله متعال نداره. الا ان تتقوا منهم تقا، مگر اینکه بر حذر باشید از آسیبی که بهتون برسه که در شرایط دشوار و خاص این بحث به عنوان اکراه مطرح است برای افرادی که در زیر سلطه ستمگر و حاکمیت غیر مسلمان ناچار میشن که کاری رو یا قولی رو به زبون بیارن، کاری رو انجام بدن که مخالف شرع باشه، که در این حالت الله متعال این افراد رو مستثنا میکنه. و یحذرکم الله نفسه، الله متعال شما رو بر حذر میداره از خودش، بر حذر میداره از اینکه گرفتار بدی کردار خودتون بشید، گرفتار نافرمانی احکام الهی بشید، گرفتار دوری از دوستی و محبت با الله متعال بشید. دور شدید، گرفتار میشید. و الی الله المصیر. فقط این نیست که این حاکمیت در دست الله هست، فقط این نیست که سلطه و اختیارات در دست یکتای الله متعال هست، بلکه مسیر نهایی هم در اختیار او هست. کنترل همه جهان به سمت و سوی هست که او تعیین کرده. آغازگر جهان او بوده و مسیر حرکت این جهان رو هم اون تعیین کرده و در این میان باید ما هم در سایه این نظام زندگی خودمون رو ترتیب بدیم. این نیایش که ستایش هم در بر داره، در واقع ستایشی هست که مخلوط شده یا دمج شده با نیایش هست، ولی نیایش در ضمنش هست. الله رو می ستاییم که مالک الملک هستی، تو هستی که میدی، تو هستی که میگیری، تو هستی که زنده میکنی، تو هستی که میمیرانی. همه چیز در اختیار تو هست. جهانم در اختیار تو هست. آفرینش کلن در سلطه تو هست، با امر و نهی تو اداره میشه. با این تصور و با این تفکر و اندیشه، وقتی که انسان زمزمه میکنه و الله متعال رو ستایش میکنه، به طور طبیعی از اون میخواد، به طور طبیعی به او امیدوار هست، به طور طبیعی شاکر و ذاکر دائم او هست، به طور طبیعی از او بر حذر هست که اون چی که داره رو میتونه ازش اخذ بکنه. تمام داشتهاش میتونه صفر بشه، نداشتهاش هم اون میتونه برآورده بکنه. اگر احتیاطی هست، اگر مراقبت و مواظبت روزمره و دائمی هست، باید نسبت به او مراقب باشیم. باید مراقب نسبت به اخذ و نسبت به
عقاب و عتاب او باشیم و باید مراقب باشیم که او از ما ناراضی نشه و او از ما چیزی رو اخذ نکنه. اگر او گرفت هیچ عهدی نمیتونه باز پس بده و اگر او داد هم کسی نمیتونه مانع داشته های داد اون بشه. در نتیجه با این نیایش، با این ستایش، ما در هر موقعیتی که باشیم چشم میدوزیم به حاکمیت و سلطه او. بالاترین مقامات، بالاترین سلطه ها برامون در مقابل حاکمیت و سلطه الهی صفر به نظر میرسن. هیچگاه ابوحت و هیمنت حکومت های انسانی رو نمیذاریم که حجابی بشه در جلوی چشمان ما و هیمنت و سلطه و حاکمیت الله متعال رو نبینیم، اون رو فراموش کنیم، در نظر نداشته باشیم، امید خودمون رو از او قطع کنیم، با نافرمانی او امیدوار باشیم به حاکمیت و سلطه دیگران. با نگاه صحیح به این متن قرآنی و نص الهی ما تصور خودمون رو، دید خودمون رو به کل اون چی که وجود داره روشن میکنیم. هرچی هست از منبع او هست، بیدک الخیر، و بر هر چیزی هم تو اقتدار داری، انک علی کل شیء قدیر. به هر کی بخوای میدی و از هر کی بخوای میگیری. در هیچ موقعیتی و در هیچ شرایطی هیچ حاکمیتی، هیچ ثروتمندی، هیچ توانمندی، هیچ قدرتی نمیتونه حائل بشه بین این تصور ما و بین این تفکری که جهت زندگی ما رو تعیین میکنه. همیشه اینو میگیم، قل اللهم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء و تنزع الملک ممن تشاء تعز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. از تو که منبع همه خیرات هست، از تو عزت هم از تو میخوایم و از ذلت و خواری هم به تو پناه میبریم. امکاناتی که نداریم از تو میخوایم و اون چی که هست هم از تو میدونیم و میگیم انک علی کل شیء قدیر. تا برنامه دیگه، الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.